اعتراض کارگران کنتورسازی قزوین و رانندگان کامیون در کوچه اصفهان. شلیک پاسداران جنایت پیشه به یک هموطن بلوچ. قصد آمریکا برای استقرار موشک‌های میانبرد در آسیا. کارگران کنتورسازی قزوین روز شنبه در اعتراض به پرداخت نشدن حقوقشان مقابل استانداری رژیم در قزوین تجمع کردند. رانندگان کامیون در کوچه اصفهان روز شنبه در خیابان‌های اطراف بخشداری رژیم در این شهر در اعتراض به محدودیت یا ندادن اجازه بارگیری و فروش شن و ماسه تجمع کردند. همزمان با محاکمه فعالین کارگری در بیدادگاه قضاییه آخوندی در تهران، خانواده ها و جمعی از جوانان در مقابل بیدادگاه رژیم تجمع کردند. ماموران سرکوبگر رژیم از پیوستن جمعیت به این تجمع ممانعت کردند و با تجمع کنندگان درگیر شدند و 6 تن از آنان را بازداشت کردند. پاسداران جنایت پیشه در منطقه شیرآباد زاهدان در پی تعقیب و گریز یک خودرو به سوی آن شلیک کردند. بر اثر این شلیک یک هموطن بلوچ به نام ایوب براهویی که در مغازه خیاطی خود مشغول به کار بود مورد اصابت گلوله قرار گرفت و مجروح شد. وی هم‌اکنون در بیمارستان بستری است. ماموران خانواده این هموطن بلوچ را تحت فشار قرار دادند تا از آنها برای این جنایتشان رضایت‌نامه بگیرند. قیمت گوشت مرغ از هفته گذشته افزایش یافته و به کیلویی بیش از 17000 تومان رسیده است. اخیراً ستاد تنظیم بازار سقف قیمت مصرف کننده مرغ را 12900 تومان تعیین کرده بود. این افزایش قیمت در حالی است که هیچ کدام از کارگزاران رژیم پاسخگوی این گرانی‌ها نبودند. مارک اسپر وزیر دفاع آمریکا روز شنبه به خبرنگاران گفت طرح آمریکا برای گشت و کنترل خلیج فارس و تنگه هرمز علیه تجاوزات احتمالی رژیم ایران به زودی تعهد چند کشور متحد و شریک را به دست خواهد آورد. وی افزود نمایندگان از بیش از 30 کشور در کنفرانسی در ابتدای این هفته در مقر فرماندهی سنکام در فلوریدا حضور به هم رساندند تا در مورد عملیات نگهبان بحث کنند. این عملیات ائتلافی از کشورهاست به منظور محافظت از خطوط کشتیرانی در خلیج فارس. ما همه بر این واقعیت صحه می‌گذاریم که رفتار وخامتبار رژیم ایران در خلیج فارس ادامه دارد. آمریکا قصد دارد برای مقابله با روند قدرت گرفتن چین در آسیا ظرف ماه‌های آینده موشک‌های جدیدی در این قاره مستقر کند. مارک اسپر وزیر دفاع آمریکا روز شنبه با اعلام این خبر تصریح کرد ما خواهان آن هستیم که این اقدام در اسرع وقت عملیاتی شود. ترجیح ما در ماه آینده است، اما این گونه اقدامات ممکن است کمی بیشتر از آنچه پیش بینی می‌شود به طول بیانجامد.